به نام خداوند مردآفرین که بر حسن صنعش هزار آفرین. خدایی که مردی چو من آفرید و شد نام وی احسن الخالقین. خدایی که از بس مرا خوب ساخت ندارم نیازی به لاک. ببین رژ و ریمل و خط چشم و کرم، تو زیباییم را طبیعی ببین. دماغ و فک و گونه‌ام کار اوست، نه کار پزشک و پروتز. همین نداده مرا اشوه و مکر و ناز، نداده دم مشک من اشک و فین. مرا ساده و بیریا آفرید، جدا از حسادت و بیخشمکی. زنی از همین سادگی سود برد، به من گفت از آن سیب قرمز بشین. من ساده چیدم از آن تک ترخ و دادم به او سیب چون رنگی. چو وارد نبودم به دوز و کلک، من افتادم از آسمان بر زمین. و البته در این مرا پند بود که ای مرد پاکیزه و محجبی، تو حرف زنان را از آن گوش گیر و بیرون بده حرفشان را از این. که زن از همان بدو پیدایشت نشسته مداوم تو را در کمین. به نام خدایی که زن آفرید، حکیمانه امثال من آفرید. برای من انواع گیس و موی، برای تو قدری چمن آفرید. تو را روز اول به همراه من رها در بهشت عدن آفرید، ولی بعد آمد از روی لطف مرا بی کس و بی وطن آفرید. خدایی که زیر سیبیل شما بلنگو به جای دهن آفرید. وزیر و وکیل و رئیست نمود، مرا خانه‌داری خفن آفرید. برای تو یک عالمه کیس خوب، شراره پری نسترن آفرید. برای من اما فقط یک نفر، برد پیت من را حسن آفرید. برایم لباس عروسی کشید و عمری مرا در کفن